تا حالا شده چند شب نخوابی یه مدار خفن رو با کلی عشق ببندی بزنیش به برق و هیچی به هیچی؟ کل میز کارت رو به هم میریزی، 100 بار نقشه رو چک میکنی و آخر سر میفهمی مجرم اصلی یه قطعه 3 سوته و ارزون به اسم اپتوکوپلره. یا بدتر از اون یه اپتوکوپلر سالم و بیگناه رو کشتی و انداختیش سطل آشغال. این سناریوی رو مخ کابوس هر عشق الکترونیکیه. ولی دوران این ضد حال تموم شد. امروز قراره با هم یه اسلحه سری بسازیم. یه تستر اپتوکوپلر جیبی ارزون و فوق‌العاده روانی که با یه مش قطعه که احتمالاً همین الان دور و براتون ریخته ساخته میشه. پس با من باشین تا این آچار فرانسه کوچولو رو بسازیم. قول میدم انقدر به کارتون بیاد که دیگه از خودتون جداش نکنید و برای همیشه از شر جمله نکنه اپتوکوپلر خرابه راحت بشید. قبل از اینکه دست به کار بشیم بیایید 2 دقیقه و به زبون ساده بفهمیم این قطعه 4 پایه چه کار است. اپتوکوپلر یا همون اپتو ایزولاتور مثل یه بادیگارد حرفه‌ای برای مدارهای حساس شما عمل میکنه. کارش اینه که بین 2 قسمت مدار که نباید به هم ربطی داشته باشن یه دیوار شیشه‌ای نامرئی بکشه. فکر کن یه طرف مدار که ولتاژ بالا و پر سر و صداست، مثلا بخش قدرتی پاور سویچینگ که اتفاقا یه دوره کامل و خفن در موردش تو کانال داریم و اگه ندیدین بعد این ویدیو حتما یه سر بهش بزنید. اون طرف هم یه میکروکنترلر گوگلی و حساس داریم. این 2 قسمت اگه مستقیم به هم وصل شن اولین نوسان برق مثل یه صاعقه میزنه و دودمان میکروکنترلرت رو به باد میده. اینجاست که اپتوکوپلر مثل یه قهرمان وارد میشه. ساختارش یه جور نبوغ ساده است. یه طرفش یه LED مادون قرمزه، طرف دیگهش یه سنسور حساس به نور، فوتو ترانزیستور. این 2 هیچ اتصال برقی با هم ندارن. وقتی به LED ورودی سیگنال میدی روشن میشه و یه پالس نوری میفرسته. این نور از یه تونل کوچولو رد میشه و میخوره به فوتو ترانزیستور و روشنش میکنه. تمام. سیگنال شما فقط یه نور از این ور به اون ور پرید. یعنی ایزولاسیون کامل. حالا مشکل کجاست؟ این بادیگاردهای فداکار چون همیشه تو خط مقدم هستن اولین قطعه هستن که توی نوسانات برق میسوزن یا به مرور زمان ضعیف میشن. خرابیشون هم خیلی موزیه، یا مدار اصلا روشن نمیشه یا دیوونه بازی در میاره. با چشم هم که معلوم نیست سالم یا نه. تست با مولتیمتر هم خیلی وقتا آدم رو گول میزنه. پس داشتن یه تستر مخصوص آپشن نیست، یه نیازه. خب چی لازم داریم و نقشه چیه؟ باحال‌ترین قسمتش اینه که برای این تستر خفن لازم نیست بازار رو زیر و رو کنید. یه نگاه به کشوی قطعاتتون بندازید، احتمالاً همه چی رو دارید. اینم لیست خریدمون. یه عدد LED سبز. این چراغ وضعیت قطعه رو به ما میگه سالمه یا خرابه. یک عدد LED قرمز که بفهمیم اصلا دستگاه روشنه یا نه. یه عدد کلید فشاری، همون دکمه خودمونه. 2 عدد مقاومت 220 اوم، رنگاش هم قرمز قهوه‌ای. یه عدد هم مقاومت 1 کیلو اوم، رنگاش هم قهوه‌ای مشکی قرمز. 1 عدد بردبورد که بتونیم مدار رو سریع و بدون نیاز به لایمکاری روش پیاده کنیم. یه منبع تغذیه 5 ولت هم می‌خوایم. یه شارژر موبایل قدیمی، خروجی USB لپتاپ یا پاور بانک هم کار رو راه میندازه. چند تیکه سیم برای جامپر. نقشه مدار انقدر ساده است که میتونید حفظش کنید. 2 بخش داریم، ورودی و خروجی. برق 5 ولت میاد از دکمه فشاری رد میشه، میخوره به مقاومت 220 اومی و صاف میره تو پایه شماره 1 اپتوکوپلر. پایه 2 هم مستقیم میره به زمین. هدف اینه که با فشردن دکمه LED نامرئی داخل اپتوکوپلر رو روشن کنیم. اینجا یه LED سبز داریم که یه سرش مقاومت 220 اومیه و به پایه اپتوکوپلر وصل و سر دیگهش به 5 ولت. پایه دیگه اپتوکوپلر هم صاف میره به زمین. اگه اپتوکوپلر سالم باشه، وقتی اون LED داخلی روشن شه، فوتوترانزیستور فعال میشه و یه راه عبور جریان باز میکنه. در نتیجه LED سبز ما هم روشن میشه. یه LED قرمز هم با مقاومت 1 کیلو اومی بین 5 ولت و زمین میذاریم که همیشه روشن باشه و بفهمیم مدار زنده است.
خب تئوری بسته، بریم سراغ بردبورد و این هیولای کوچولو رو بسازیم. بهترین قسمت این روش اینه که هیچ نیاز به هویه و لئیم کاری نداریم و همه چیز خیلی سریع و تمیز انجام میشه. اول از همه قلب تپنده مدار یعنی اپتوکوپلر رو به همراه یه سوکت 8 پایه برای راحتی کار روی شیارهای مرکزی جا میزنیم، طوری که 4 تا پایه این طرف شیار باشن و 4 تا پایه اون طرف شیار. بعد دکمه رو وصل میکنیم. هر جایی که دوست داشتید و راحت تر بودید میتونید وصل بکنید. دکمه رو اینجا وصل کردیم. حالا LED قرمز، اینم هر جایی که دوست داشتید میتونید وصل بکنید. بعدم LED سبز رنگ. فقط حواستون به پایه های LED باشه. اونی که بلندتره همیشه مثبته. حالا سیم تغذیه رو به ریل های بغل بردبورد معمولا با خط قرمز و آبی مشخص شدن وصل کنید. خب تغذیه ما وصل شد. حالا نوبت LED قرمزه که حکم پاور رو داره. پایه بلندش رو به یه سر مقاومت 1 کیلو اوهمی وصل کن و سر دیگه مقاومت رو به پایه مثبت میزنم. پایه کوتاه LED رو هم با یه سیم جامپر به منفی مدار وصل میکنم. همین که برق رو وصل کنی این چراغ باید مثل بنز روشن بشه. حالا وقتشه مداری که به اپتوکوپلر دستور میده رو با سیمای جامپر ببندیم. سیم جامپر رو به یه سر پایه دکمه میزنم و سر دیگهش رو به مثبت 5 ولت وصل میکنم. پایه دیگه کلید رو به یه سر مقاومت 220 اوهمی وصل میکنم و به پایه شماره 1 اپتوکوپلر وصل میکنم. پایه شماره 2 اپتوکوپلر رو هم به منفی مدار وصل میکنم. حالا سیمکشی سمت خروجی اپتوکوپلر. این بخش نتیجه رو به ما نشون میده. با یه سیم جامپر پایه بلند LED سبز رو به ریل 5 ولت وصل میکنم. سر دیگه LED رو با مقاومت 220 اوهمی به پایه شماره 4 اپتوکوپلر وصل میکنم و در نهایت پایه 3 اپتوکوپلر رو مستقیم به ریل منفی وصل میکنم. تبریک میگم، تستر شما متولد شد. قبل از اینکه برق رو وصل کنیم یه بار دیگه تمام سیم‌ها و اتصالا رو چک کنید که همه چیز محکم و درست سر جای خودش باشه و هیچ اتصالی اشتباه نباشه. 5 ولت ما اومد به سر کلید وصل شد. از خروجی کلید وارد مقاومت 220 اوهمی شد و وارد پایه 1 اپتوکوپلر شد و خروجی پایه 1 که پایه شماره 2 میشه وصل شد به زمین. از اون سمت مثبت ما وارد پایه مثبت LED سبز رنگ شد و از یک مقاومت 220 اوهمی وارد پایه شماره 4 شد و از پایه شماره 3 خارج و به ریل منفی وصل شد. LED قرمز رنگ که نشانگر مدار ما بود دقیقاً به منبع تغذیه وصل شد و حالا هیجان انگیزترین قسمت داستان، تست یه اپتوکوپلر سالم. حالا کلید رو من میزنم. اگه اپتوکوپلر سالم باشه LED سبز با تمام قدرت روشن میشه. این واکنشی سریع و قاطع یعنی قطعت مثل ساعت کار میکنه. اگه اپتوکوپلر داغون یا مشکوک رو بذاری توی سوکت و دکمه رو بزنی چند تا حالت پیش میاد که همشون یعنی این قطعه به درد سطل آشغال میخوره. اولی اگه LED سبز اصلا روشن نشه این رایج‌ترین حالت مرگه، یعنی یا LED داخلش سوخته یا فوتوترانزیستور دیگه کور شده و نور رو نمیبینه. دومی LED سبز همیشه روشنه حتی وقتی دکمه رو نزدی. این یعنی فوتوترانزیستور داخلش اتصال کوتاه کرده و یه سره شده. گزینه بعدی اینه که LED سبز ضعیف یا با لرزش روشن میشه. این نشونه یه اپتوکوپلر رو به موته، یعنی دیگه جون نداره و کاراییش اومده پایین. به این قطعه اصلا اعتماد نکن. به همین سادگی تو کمتر از 2 ثانیه با خیال راحت تکلیف هر اپتوکوپلری رو مشخص کن. این تستر یه جواب سریع آره یا نه به ما میده که برای 99% مواقع کافیه. اما اگه میخوای بدونی دقیقاً چی رو تست میکنه، روشن شدن قوی LED سبز یعنی نسبت انتقال جریان یا CTR اپتوکوپلر توی رنج استاندارد و قابل قبوله و میتونه به درستی کارش رو انجام بده. فرض کن این تستر همراهت نیست، با مولتیمتر هم میشه یه کاری کرد ولی دنگ و فنگ داره. خب مولتیمتر رو بذارید رو حالت تست دیود. پراپ قرمز رو به پایه شماره 1 و پراپ مشکی رو به پایه شماره 2 وصل کنید. باید عددی حدود 1 تا 1.2 ولت نشون بده. برعکسش کنی باید مدار باز باشه. اگه نبود دیودش مرخصه. حالا مولتیمتر رو بذارید رو حالت او.
تست ترانزیستور خروجیش اینجوریه، وقتی پراپ رو به پایه‌های 3 و 4 میزنید مقاومت باید بی‌نهایت نشون بده. حالا میخوام به پایه‌های دیود ولتاژ بدم تا ببینید چطوری این قسمت باز میشه. حالا همزمان پراپ ها رو وصل کردم. با یه منبع خارجی با یه مقاومت به پایه 1 و 2 میخوام ولتاژ بدم و شما این دوتا پایه هایی که وصل به مولتیمتر رو میتونید ببینید که وقتی ولتاژ رو وصل میکنم چه اتفاقی براش میفته. میبینید که با وصل شدن ولتاژ مقاومتش میاد پایین. ولتاژی که بیشتر میکنم مقاومت کمتر میشه. ولتاژی که کمتر میکنم مقاومت بیشتر میشه. حالا منبع تغذیه رو خاموش میکنم. ببینید با دقت. اگر این تغییرات نشد بخش ترانزیستورش تعطیله. تست با مولتیمتر هم یه راهه، ولی خداییش قبول کن راحتی و سرعت و قطعیتی که این تستری که با هم ساختیم داره یه چیز دیگه است. تازه این فقط برای تست اپتوکوپلره. اگه میخواید استاد تست کردن انواع و اقسام قطعات بشید، از مقاومت و خازن گرفته تا ترانزیستور و ماسفت، حتما یه نگاهی به دوره جامع تست قطعات الکترونیکی ما بندازید که لینکش رو تو توضیحات گذاشتم. خب رفقا، دم همتون گرم. دیدید چقدر راحت و بدون نیاز به حتی یه ذره لعیم کاری بود؟ با چند دقیقه وقت و یه سری قطعات که احتمالاً پول یه چیپس هم نمیشد، یه ابزار فوق‌العاده روی بردبورد ساختیم که کلی توی وقت و اعصابمون صرفه‌جویی میکنه. دیگه از اون لحظه‌ای که با شک و تردید یه قطعه رو عوض کنی خبری نیست. این تستر کوچولو بهت اطمینان 100% میده. امیدوارم که از ساخت این پروژه کلی حال کرده باشید. این ابزار کوچیک تفاوت بزرگی تو کیفیت و سرعت کارتون ایجاد میکنه. اگه از این سبک ویدیوها و ساخت ابزارهای کاربردی خوشتون اومد، حتما به پلیلیست دوره منابع تغذیه سوئیچینگ و دوره تست قطعات الکترونیکی هم یه سر بزنید. کلی چیزای خفن دیگه اونجا منتظرتونم. اگه این ویدیو به دردتون خورد، لطفاً اون دکمه لایک رو محکم بکوبید و هر سوال یا نظری داشتید توی کامنت ها برام بنویسید. یادتون نره کانال رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو هم بزنید که پروژه های خفن بعدی رو از دست ندید. بزرگترین لطفی هم که میتونید بکنید اینه که این ویدیو رو برای اون رفیقتون که همیشه سر ابیابی مدار غر میزنه بفرستید تا ویدیوهای بعدی خلاق و سرحال باشید.